سلام دوستان، اگر علاقه‌مند به کیک‌های رژیمی هستید پیشنهاد می‌کنم که این کیک فوق‌العاده خوشمزه رو امتحان کنید. 2 عدد تخم مرغ رو داخل ظرف می‌ریزیم به همراه نوک قاشق چایخوری وانیل و بعد با همزن دستی خوب هم می‌زنیم تا تخم مرغ‌ها کاملاً باز بشن و از حالت لختگی خارج بشه. 2 عدد موز نسبتاً بزرگ و کاملا رسیده رو با چنگال خوب به حالت پوره در میاریم. اگر ورزشکار هستید یا رژیم خاصی رو باید رعایت کنید که بدون شکر و بدون آرد هست، پیشنهاد میکنم که حتما این کیک خوشمزه رو امتحان کنید. خوشحال میشم که برای من بنویسید که از کدوم شهر یا کشور آموزش های ما رو میبینید و خوشحال میشم که با لایک و کامنت و سابسکرایب از این کانال حمایت کنید. بعد از اینکه موزها رو کاملا پوره کردید به تخم مرغمون اضافه میکنیم، هم میزنیم تا کل مواد به صورت یک دست با همدیگه مخلوط بشن. سه قاشق غذاخوری پودر کاکائو رو میریزیم داخل مواد و آرد جوی 2 سرپرک رو به همراه بیکینگ پودر به مواد اضافه می کنیم. من جوی 2 سرپرک رو داخل آسیاب کاملا به صورت پودری در آوردم طوری که هیچ ذره درشتی داخل آرد وجود نداشت. 1 پیمانه آرد جوی 2 سرپرک نیاز داریم، به همراه 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر به مواد اضافه می کنیم و هم می زنیم. بهتره که 1-2 قاشق از آردتون رو نگه دارید، اگر نیاز بود مابقی آرد جو رو اضافه میکنیم. خوب مواد رو با هم دیگه مخلوط کنید. از قبل فر رو با دمای 180 درجه کاملا گرم کرده باشید. من از قالب پاندکیک استفاده کردم. کف قالبم رو کاملا چرب کردم، کاغذ روغنی پهن میکنم و مواد کیکم رو میریزم داخل قالب. روی اون رو یه مقدار صاف میکنید و داخل مواد از شکلات تکه‌ای تلخ استفاده کنید که طعم این کیک رو بی‌نظیر میکنه. اگر دوست داشتید میتونید از تکه های بیشتری برای این کیک استفاده کنید. قالبم رو میذارم داخل فر به مدت 25 دقیقه تا کاملا کیکم پخته بشه. با یه خلال چوبی میتونید تست کنید. هر زمان خلال تمیز بیرون اومد نشون دهنده پخت کامل هست. پیشنهاد میکنم که این ویدیو رو که اینجا لینکش رو با شما به اشتراک گذاشتم حتما ببینید. مطمئنم که عاشق نرمی و لطافتش میشید. تا آموزش بعد، خدا نگهدار.